در ولایت سامرا فدراسیای روسیه به مهاجران تاجیک طلب قطعی گذاشته شد. اگر آنها از شرکت در جنگ اوکراین دست کشند، آنها را دپورتاسیا انتظار است. خبر می‌دهد رادیوی آزادی. طبق اطلاع نشریه، مراجعت مقامات ولایت را به مهاجران تاجیک مقیم این ولایت رئیس سازمان جمعیتی مختاریت ملی تاجیکان ولایت سامرا سنت الله نظریف رسانیده است. آمدیم در عدلیار کمک کن ابدار روزگار دوجا در آمدن باربار گوییم زمان افتم نمیمونم ما افتم نمیرم. نظریف در گروه واتساپ مهاجران تاجیک در سامرا مراجعتنامه نشر کرد که بعد از آن پیام مذکور در شبکه‌های اجتماعی پهن گردید. نظریف به تاجیکان مراجعت کرده وعده داده است که کسانی که در عملیات مخصوص نظامی شرکت کنند شهروندی روسیه را با راه ساده کرده شده دسترس کرده می توانند. در عکس حال به گفته نظریف آنها با دپورتاسیا یکمره با تمام اعضای خانواده روبرو خواهند شد. این تکلیف هیجانی به شمردگی حتما همین را فهمونیم. مهاجران تاجیک که گرجانی رسیان ای 25 تا 60 ساله را کدام هست مرحمت رفته روی خطی برای رفتنی کنترکت کنند. اگر همین کار نشود یکم مرد سر میکنه ریده. بعد از آنکه در اطراف این پیام غوغای جدی به وقوع پیوست، نظریف افزود که سخنان او را نادرست فهمیدند و به قول خودش او تنها پیام مقامات روسیه را رسانیده است و توضیح داد که مراجعت او تنها به تاجیکان داخل دارد که الکی صاحب شهروندی روسیه می باشند. Соответственно, در اول آنها دکومنتی مرا نخواستند قبول کنند. گفتند که شما باید کانترکت подписать کنید برای جنگ رفتن. ناظران قید میکنند که اخیراً در بخش تاجیکی شبکه‌های اجتماعی بخصوص در شبکه‌های تلگرام که به مهاجران نگرانیده شده است، خبرها درباره جلب شهروندان آسیای مرکزی به جنگ در اوکراین بیشتر به مشاهده می‌رسد. در این پیام‌ها پیشنهادهای جلب کننده برای به دست آوردن 1 میلیون روبل و وعده‌های مقامی بلند در قسم‌های مخصوص نظامی آورده شدند. مثلا یکی از این پست‌های تبلیغاتی در شبکه تلگرامی میگرانت всё است چون این صدا می‌دهد: فوراً شتاب کنید تا صاحب 1 میلیون روبل گردید و به پولک الیتای ولایت مسکو داخل شوید. از جانب برندگان تبلیغاتی مذکور اینچنین وعده داده شده است که ماهانه 200,000 روبل معاش، تجهیزات درجه اول از جمله درون‌ها و اسباب‌های گرمبینی داده می شود. اینچنین مشق‌های تمرینی از طرف دستوردهندگان درجه عالی گذرانیده می شود. طول یک ماه زیاد می شود جنگ رو آموختیم. در حیاتم یراق در دستم داشتگی نبودم. تاکتیک جنگی رو آموختم. من امروز پگه میبرم.